اینجا ویفاکس کالجه، جایی که یاد میگیریم چطور موفق و پرسود سرمایه گذاری کنیم. امروز میخوایم با یکی از موضوعات خیلی مهم دنیای سرمایه گذاری آشنا بشیم، اقتصاد کلان. شاید براتون این سوال پیش بیاد که اصلا اقتصاد کلان چیه و چرا باید بهش اهمیت بدیم. اقتصاد کلان در واقع همه عواملیه که برای اقتصاد کل یک کشور یا دنیا رو در بر میگیره. مفاهیمی مثل تورم، نرخ بیکاری، رشد اقتصادی، سیاست‌های پولی و مالی. شاید تو نگاه اول کلیه این عوامل پیچیده به نظر برسن، اما در واقعیت تمام زندگی روزمره ما تحت تاثیر همین عوامل قرار میگیره. پس بیاین تو این ویدیو به زبان خیلی ساده اقتصاد کلان رو یاد بگیریم. از قیمتی که برای خرید یک کالا پرداخت می‌کنیم تا نرخ بهره‌ای که بانک به سپرده‌هامون میده، همه تحت تاثیر اقتصاد کلان هستن. پس اگر میخواین تو دنیای سرمایه گذاری قدم بردارین، باید این مفاهیم رو بشناسید و بدونید که چه تأثیری تو تصمیمات مالی شما میذارن. اول از همه بیاین ببینیم که اقتصاد کلان تو بازارهای مالی مختلف چه تأثیری داره. وقتی یک کشور رشد اقتصادی قوی داشته باشه، بازارهای مالی اون کشور هم روند مثبتی دارن. چرا؟ چون شرکت‌ها بهتر کار میکنن، درآمد بالاتری دارن و ارزش سهام هم افزایش پیدا میکنه. در نتیجه سرمایه‌گذاران علاقه بیشتری به خرید اون سهام نشون میدن. ولی برعکس، وقتی که اقتصاد یک کشور رکود داشته باشه، کسب و کارها دچار مشکل میشن، ارزش سهام کمتر میشه و مردم پولشون رو تو بازارهایی که امن‌تر نگهداری میکنن مثل طلا و دیگه علاقه به نگهداری سرمایه‌شون تو بازارهای مالی اون کشور نشون نمیدن. یه مثال ساده از تاثیرات سیاست‌های اقتصادی میتونه تغییرات نرخ بهره باشه. وقتی که بانک‌ها نرخ بهره رو کاهش میدن، وام گرفتن ارزون میشه. کسب و کارها و مردم بیشتر وام میگیرن و بیشتر خرج میکنن که این باعث میشه بازارهای مالی رشد داشته باشن. اما برعکس، وقتی که بانک‌ها نرخ بهره رو افزایش بدن، وام گرفتن سخت میشه و مردم ترجیح میدن که پولشون رو بیشتر در بانک نگه دارن که سود بیشتری رو دریافت کنن و این باعث میشه که بازارهای مالی افت پیدا کنن. پس میبینین که هر اتفاقی که تو اقتصاد کلان میفته، چه خوب چه بد، تاثیر مستقیمی رو بازارهای مالی میذاره. پس اگر میخواین سرمایه گذاری موفقی داشته باشین، باید حواستون به شاخصهای کلان اقتصادی باشه. حالا نوبتی هم که باشه، باید درباره تورم صحبت بکنیم. تورم یعنی افزایش مداوم قیمت‌ها. وقتی که تورم افزایش پیدا بکنه، قدرت خرید مردم هم پایین میاد. یعنی با اون پولی که در دست دارن کمتر میتونن کالا و خدمات بخرن که این اتفاق تاثیر مستقیمی رو زندگی روزمره و البته سرمایه گذاری هممون میذاره. بیاین یک مثال ملموس‌تر بزنیم. فرض کنید که در حال حاضر با 5 میلیون تومان یه میزان مشخصی کالا میتونیم خریداری بکنیم. حالا تورم بالا رفته و طبیعتاً قیمت اون کالا هم افزایش پیدا کرده و حالا با اون 5 میلیون تومان میزان کمتری از اون کالا رو میتونیم خریداری بکنیم. این موضوع مخصوصاً برای کسایی که دارن پس‌انداز میکنن یا پولشون رو تو بازارهای مالی مثل طلا و ارزهای دیجیتال سرمایه‌گذاری میکنن خیلی مسئله مهمیه. قبلا درباره تورم و گرونی تو این ویدیو کامل براتون توضیح دادیم و همچنین توضیح دادیم که چه مواردی رو توی اون دوران باید رعایت بکنیم. پس بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این ویدیو رو ببینید. خب بریم جمع‌بندی کنیم تورم. همونطور که مشخصه، وقتی تورم افزایش پیدا میکنه، مردم به دنبال راهی هستن تا از کاهش ارزش پولشون جلوگیری بکنن. تو این مواقع طلا و ارزهای دیجیتال به چشمشون بیشتر جذاب میاد، چون در برابر تورم مقاوم‌تر هستن. به خصوص بیت کوین و سایر ارزهای دیجیتال که به خاطر مشخصات و ویژگی‌هایی که دارن به یکی از پرطرفدارترین گزینه‌های سرمایه‌گذاری تبدیل شدن. در نهایت تورم فقط یک عدد رو کاغذ نیست و تاثیر مستقیمش رو جیب شما و بازارهای مالی میذاره که اگر به این تورم توجه نکنین، به مرور زمان قدرت خرید و پس‌انداز کردنتون رو از دست میدید. حالا وقتشه که سیاست‌های پولی و مالی رو بررسی کنیم. یکی از ابزارهای کلیدی که دولت و بانک‌های مرکزی برای کنترل اقتصاد ازش استفاده می‌کنن، سیاست‌های پولی و مالی هستند. سیاست‌های پولی کلیه اقداماتیه که بانک‌های مرکزی برای کنترل جریان پول و اعتبار توی اقتصاد ازش استفاده می‌کنن که مهمترین ابزارشون نرخ بهره است. حالا نرخ بهره چیه؟ خیلی ساده است. سودی که بانک در ازای پول شما به شما پرداخت می‌کنه یا سودی که شما به بانک پرداخت می‌کنین در ازای وامی که ازش گرفتید.
وقتی بانک مرکزی نرخ بهره رو کاهش میده، وام گرفتن ارزون میشه. شرکت‌ها بیشتر وام میگیرن و پروژه‌های جدید فعالیتشون رو شروع میکنن که این باعث رشد اقتصادی میشه. از طرف دیگه وقتی که بانک مرکزی نرخ بهره رو افزایش بده، وام‌ها هم گرونتر میشن و مردم ترجیح میدن که پولشون رو تو بانک نگه دارن تا سود بیشتری دریافت بکنن. برای همین تقاضا برای بازارهای مالی مثل بورس یا ارز دیجیتال کمتر میشه. تو این ویدیو در رابطه با اهمیت نرخ بهره به صورت کامل و ساده توضیح دادیم که پیشنهاد میکنم حتما ببینید. خب بریم ادامه داستان. علاوه بر این مواردی که بهتون گفتیم، دولت‌ها از سیاست‌های مالی هم استفاده می‌کنن. سیاست‌های مالی یعنی درآمدها و خرج‌های دولت. مثلا وقتی که دولت مالیات‌ها رو کاهش میده یا برای زیرساخت‌ها هزینه می‌کنه، باعث رشد اقتصادی میشه. و برعکس، اگر که دولت بدهی داشته باشه و به خاطر اون بدهی مالیات‌ها رو افزایش بده و از هزینه‌ها کمتر بکنه، رشد اقتصادی رو محدود کرده. و در نهایت چه نرخ بهره و چه سیاست‌های مالی هر دو تاثیر مستقیمی روی تصمیم‌گیری‌های سرمایه‌گذاری شما می‌ذارن. پس بهتره که همیشه گوش به زنگ تصمیم‌های دولت و بانک مرکزی باشید. تا حالا به این فکر کردین که دولت و مخارج عمومی که داره چه تأثیری میتونه رو بازارهای مالی داشته باشه؟ الان بهتون یکی از بزرگترین ابزارهای دولت برای تاثیرگذاری روی اقتصاد مخارج عمومیه. وقتی که دولت برای پروژه‌های زیرساختی مثل ساخت پل‌ها، جاده‌ها، مدارس و بیمارستان هزینه می‌کنه، در واقع این هزینه رو برای شرکت‌های ساخت و ساز، مهندسی و تامین تجهیزات داره صرف می‌کنه. این باعث رشد اقتصادی میشه. حالا فرض کنیم که دولت یک پروژه بزرگ رو برای ساخت و ساز شروع بکنه. برای این پروژه نیاز مواد اولیه، کارگر، مهندس و تکنولوژی داره. پس تقاضا برای کار و مواد اولیه بالا. شرکت‌ها سود بیشتری به دست میارن و سهامشون افزایش قیمت داره. پس طبیعتاً سرمایه‌گذاران هم به سمت سهام شرکت‌هایی که تو این پروژه فعالیت دارن جذب میشن. اما مخارج عمومی فقط مربوط به پروژه‌های بزرگ نیست. وقتی که دولت تصمیم میگیره یارانه جدید بده یا مالیات را کاهش بده، پول بیشتری دست مردم میاد. در نتیجه بیشتر خرج میکنن. این باعث رشد اقتصادی و افزایش تقاضا برای کالا و خدمات. به همین نسبت هم بازارهای مالی نسبت به این رشد اقتصادی واکنش نشون میدن و قیمت‌ها افزایش پیدا میکنن. اما از طرف دیگه وقتی که دولت با کمبود بودجه مواجه میشه، باعث میشه که هزینه‌ها رو کم بکنه، مالیات رو افزایش بده کنه که باعث رکود اقتصادی میشه و بازارهای مالی رو تحت فشار قرار میده. پس در نتیجه تمام تصمیمات دولت درباره مخارج عمومی تاثیر مستقیمی روی بازارهای مالی و سرمایه‌گذاری داره. حالا برسیم به نقش ارزهای فیات مثل دلار و یورو در بازارهای مالی. ارزهای فیات در واقع همون پول‌های رایجه‌ای هستن که توسط دولت چاپ و عرضه میشن، مثل دلار آمریکا، مثل یوروی اروپا و ریال ایران. نوسانات این ارزهای فیات تاثیر بسزایی تو بازارهای مالی میذاره، چون اکثر معاملات بین‌المللی توسط همین ارزهای فیات انجام میشه. فرض کنیم که ارزش دلار آمریکا افزایش پیدا کنه. این به این معناست که نسبت به سایر ارزها قوی شده. وقتی که ارزش دلار بالا بره، کالاهایی مثل طلا و ارز دیجیتال که قیمتشون بر اساس دلار تعیین میشه، پایین میاد و ارزون‌تر میشن. چون مردم ترجیح میدن که سرمایه‌شون رو به صورت دلار نگه دارن. این به این معناست که تقاضا برای دلار نسبت به دارایی‌های دیگه افزایش پیدا می‌کنه. از طرف دیگه وقتی ارزش یک ارز مثل ریال یا لیر ترکیه کاهش پیدا میکنه، مردم اون کشور سعی میکنن که پولشون رو به دارایی تبدیل بکنن که کمتر در معرض خطر نوساناته. مثلا رو میارن به خرید طلا، دلار یا ارزهای دیجیتال. این تغییرات در ارزش پول ملی باعث نوسانات بیشتر در بازارهای جهانی، چون سرمایه‌گذاران برای حفظ بیشتر ارزش دارایی‌هاشون تصمیم‌های متفاوتی می‌گیرن. پس نوسانات ارزهای فیات نه تنها تو معاملات روزمره ما تاثیر داره، بلکه رو تصمیم‌گیری سرمایه‌گذاران هم موثره. پس درک ارزش ارزهای فیات و نوساناتشون میتونه بهتون کمک بکنه که برای سرمایه‌گذاریاتون برنامه‌ریزی بهتری داشته باشید. خب رسیدیم به مورد آخر، یعنی نقش رسانه‌ها و اخبار اقتصادی روی بازارهای مالی. یه عامل دیگه‌ای که تاثیر بسزایی رو بازارهای مالی داره، اخبار اطلاعاتی که از طریق رسانه‌ها منتشر میشن. اخبار اقتصادی به ویژه اونهایی که مربوط به شاخص‌های اقتصادی و تصمیمات بانک مرکزی هستن، میتونه تاثیر مستقیمی بر تصمیم سرمایه‌گذاران داشته باشه.
برای مثال وقتی بانک مرکزی آمریکا نرخ بهره را افزایش بده، این خبر به سرعت منتشر میشه و سرمایه‌گذاران بعد از شنیدن این خبر ممکنه که پولشون رو از بازار سهام و ارزهای دیجیتال خارج بکنن و به سمت دارایی‌های کم‌ریزتر مثل اوراق قرضه و بانک‌ها ببرن. چون افزایش نرخ بها به این معنا هستش که سرمایه‌گذاری در بانک‌ها سود بیشتری داره. از طرف دیگه وقتی خبری مبنی بر رشد اقتصادی کشور منتشر میشه، تقاضا برای دارایی اون کشور هم افزایش پیدا می‌کنه. مثلا اگر اعلام بشه اقتصاد چین به سرعت در حال افزایشه، بازار جهانی نسبت به این موضوع واکنش نشون میده و قیمت سهامش در سراسر دنیا افزایش پیدا می‌کنه. اما باید همیشه حواسمون به این موضوع باشه که همه اخبار به یک میزان معتبر نیستن. بعضی از اخبار ممکنه که شایعه و تحلیل‌های نادرستی باشن. ولی باید همیشه حواسمون به اخبارها و منابع معتبر باشه و تصمیم‌های سرمایه‌گذاریمون رو بر اساس اخبار معتبر بگیریم. خب حالا که به بخش‌های مختلف اقتصاد کلان و تاثیراتش تو بازارهای مالی نگاه کلی کردیم، بیاین یک جمع‌بندی بکنیم. اقتصاد کلان از مفاهیمی مثل رشد اقتصادی، تورم، سیاست‌های پولی و مالی تشکیل شده که تأثیر مستقیمی رو بازارهای مالی داره. این تغییرات در سطح کلان و حتی زندگی روزمره ما احساس میشن. مثلا وقتی رشد اقتصادی بالا میره، بازارهای مالی عملکرد بهتری رو دارن. ولی از طرف دیگه وقتی تورم افزایش پیدا کنه، دولت‌ها سیاست‌های سختگیرانه مالیشون رو اجرا بکنن، سرمایه‌گذاران به سمت دارایی‌های امن‌تری مثل طلا و ارزهای دیجیتال میرن. همینطور نرخ بهره و سیاست‌های مالی و پولی دولت‌ها میتونن تصمیم‌های سرمایه‌گذاری شما رو به شدت و مستقیما تحت تاثیر قرار بدن. از طرف دیگه نوسانات ارزهای فیات، اخبار اقتصادی میتونه تاثیر قابل توجهی توی بازار داشته باشه. مثلا وقتی که دلار آمریکا بالا بره یا مثلا اخبار اقتصادی جهانی منتشر بشه، باید آماده تغییرات سریع بازار باشیم. در نهایت آشنایی با اصول اقتصاد کلان و بررسی تاثیراتش بر بازارهای مالی این امکان رو به شما میده که بتونید بهترین تصمیم واسه سرمایه‌گذاریتون داشته باشید که چه تازه‌کار باشید چه حرفه‌ای. درک مسائل کلان این امکان رو به شما میده که بتونید بازار رو بهتر پیش بینی بکنید و تو زمان مناسب بهترین انتخاب داشته باشید. امیدوارم که تو این ویدیو تونسته باشیم اطلاعات مفید و مناسبی رو درباره اقتصاد کلان و تاثیراتش رو بازارهای مالی رو بهتون داده باشیم. اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید.